سلام، امروز خبر فوق‌العاده‌ای براتون دارم. گوگل ترنسلیت دیگه فقط مترجم نیست. حالا میتونه معلم زبان شما هم باشه و یادگیری زبان رو راحت و جذاب کنه. این قابلیت جدید که پرکتیس نام داره به شما امکان میده بر اساس سطح زبان و هدفتون درس‌های شخصی سازی شده دریافت کنید. دقیقاً مثل اپ‌هایی مثل دوالیگو. میتونید سناریوهای واقعی مثل صحبت درباره غذا، سفر یا محل کار انتخاب کنید و تمرین شنیداری و گفتاری داشته باشید. حتی میتونید سناریوی دلخواه خودتون رو بسازید. در تمرین شنیداری صدای جملات رو میشنوید و باید آنها را تشخیص بدید. در تمرین گفتاری نقش آفرینی میکنید و جملات درست میسازید. به این ترتیب زبان رو فعال یاد میگیرید. گوگل ترنسلیت پیشرفت روزانه شما رو ثبت میکنه و سطح تمرین ها رو متناسب با مهارت شما تنظیم میکنه. انگیزتون همیشه بالا میمونه. فعلا این قابلیت در نسخه بتا و محدود برای بعضی زبان ها در دسترسه، اما به زودی میتونه یکی از قوی‌ترین ابزارهای یادگیری زبان باشه. اول زبان مادری تو بذار سمت چپ، زبان مقصد رو سمت راست. یه جمله ساده تایپ کن، ترجمه رو ببین، حالا روی آیکون بلنگو بزن و تلفظش رو گوش کن. روی هر کلمه بزنی گوگل مترادف‌ها و مثال‌هاشو میاره. این ترفند عالیه برای گسترش دایره لغات. پس گوگل ترنسلیت فقط مترجم نیست، یه معلم زبان 24 ساعته است. روزانه 10 دقیقه باهاش تمرین کن و ببین چطور زبانت متحول میشه. ممنون که با من همراه بودید. اگر این ویدیو براتون مفید بود حتما لایک و سابسکرایب کنید.